شگفتی های ریاضی سال 2025 میلادی. 2025 یک سال معمولی نیست، یک شگفتی ریاضی است. چطور؟ بیاییم با هم ببینیم. دو 2025 یک مربع کامل است. مربع عدد 45 یا 45 ضرب در 45 مساوی است با 2025. حاصل ضرب دو مربع است. مربع اعداد 9 و 5 یعنی 9 به توان 2 ضرب در 5 به توان 2 می شود 2025. حاصل جمع 3 مربع است. مربع اعداد 40 20 و 5 یعنی 40 به توان 2 به علاوه 20 به توان 2 به علاوه 5 به توان 2 می شود 2025. اولین سال مربع کامل پس از 1936 است، چرا که سال 1936 میلادی مربع کامل عدد 44 بود. مجموع مکعب ارقام از 1 تا 9 است. 1 به توان 3 به علاوه 2 به توان 3 به علاوه 3 به توان 3 تا 9 به توان 3 هم می شود 2025. همچنین تنها سال مربع کاملی است که نسل ما ممکن است ببیند، چرا که تا سال 2116 میلادی که مربع کامل عدد 46 است چنین سالی نخواهیم داشت. بیایید 2025 را به سالی ماندنی تبدیل کنیم. یک شگفتی ریاضی.